بارونمایی بازاریابی موتور جت CFM 56 در نمایشگاه هوایی کیش. شرکت مپنا بازاریابی موتور توروفان سنگین CFM 56 یا همون موتور بوینگ 747 و ایرباس 340 رو آغاز کرد. قوی‌ترین و مهمترین موتور هوایی توربوفان ساخت ایران چه ویژگی هایی داره؟ موتوری که قدرت 33000 پوندی داره که توان تبدیل شدن به موتور فایترهای جنگی با نام F105 رو هم داره. آیا شایعه همکاری وزارت دفاع و مپنا برای استفاده از پلتفرم این موتور برای ساخت نمونه این موتور حقیقت داره؟ با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. همونجوری که مطلع هستین به تازگی بزرگترین نمایشگاه هوایی کشور در کیش و پس از 5 سال وقفه دوباره کار خودش رو شروع کرده. و به سنت قبل بسیاری از شرکت‌های اصلی و فرعی صنعت هوایی ایران مثل شرکت حسا یعنی سازنده جنگنده‌های کوثر، یاسین و هواپیمای سیمرغ، شرکت هوایی سایران، صنایع اوج و غیره در غرفه‌های خودشون دست به رونمایی و بازاریابی گسترده محصولات هوایی خودشون زدن تا بتونن چند شریک یا مشتری در پروژه‌های خودشون که معمولا پروژه‌های خیلی سنگینی هم هستن پیدا بکنن. و در کل نمایشگاه هوایی ایران با توجه به وجود 110 شرکت بزرگترین نمایشگاه هوایی تاریخ هوایی ایران از لحاظ شرکت‌های شرکت کننده هستش، ولی متاسفانه به دلیل اینکه برخلاف دوره‌های قبلی تعداد شرکت‌های بزرگ هوانوردی از کشورهایی مثل روسیه، چین و کشورهای حاشیه خلیج فارس کمتر از گذشته است و مهمتر از اون خبری از حضور تیم‌های آکروجت خارجی مثل تیم شوالیه‌های روسی نیست، نمایشگاه کمی رنگ و بوی داخلی گرفته. ولی خب حقیقتش غرفه‌های ایرانی توی ایرشو کیش امسال غرفه‌های خیلی جذابی بودن و محصولات الکترونیکی، اپتیکی و در نهایت تجهیزات موتوری زیادی توی این نمایشگاه به نمایش در اومدن. یه غرفه مپنا با موتور CFM 56 مهمترین غرفه این نمایشگاه در بخش موتورهای هوایی بود. موتوری که اگه کمی باهاش آشنا باشین میدونین که روی هواپیمای غول‌پیکر بوینگ 747 و ایرباس 320 و 340 هم بیشتر نصب شده. و این شرکت با رونمایی یک ماکت از نمونه اصلی موتور جدید خودش رسما تایید کرده که تونسته موفق‌ترین موتور هوایی در بخش هواپیمای غول‌پیکر رو تولید بکنه و به دنبال مشتری و شریک خارجی برای ادامه و ایجاد خطوط تولید این موتوره. و طبق گفته این کارشناسان این غرفه برخلاف شایعات قبلی که حواشی این موتور پخش شده بود و میگفتن که مپنا فقط به فناوری اوورهال این موتور دست پیدا کرده، تایید شد که شرکت مپنا در صورت داشتن مشتری داخلی میتونه این موتور هوایی رو در کشور به شکل انبوه تولید بکنه. جالبه بدونین قوی ترین موتور جت ساخت کشور یعنی موتور اوج تنها 4 تا 5000 پوند قدرت داره، در حالی که این موتور به تنهایی 33000 پوند قدرت داره که نشون دهنده قدرت و فناوری این موتور هوایی سنگینه. و خب ما توی این ویدیو میخوایم به بررسی تاریخچه ساخت این موتور و داستان مهندسی معکوس شدن این موتور در کشور بپردازیم. از خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیوی امروز با ما همراه باشید و امیدوارم که از این ویدیوی جذاب لذت ببرید. بخش اول معرفی موتور CFM 56. خب تاریخچه شروع به کار CFM 56 برمیگرده به سال 1974 که دو شرکت فرانسوی و آمریکایی دست به دست هم دادن و این موتور رو برای اولین بار به چرخش درآوردن. و موتور CFM 56 برای اولین بار در سال 1974 وارد مرحله تست‌های خودش شد و تونست وارد بازار تجاری بشه. ولی خب در کمال ناباوری این موتور تا 5 سال اولیه هیچ مشتری نداشت. که در سال 1979 یعنی شروع جنگ ایران عراق شرکت هواپیمایی داگلاس برای نصب این موتور بر روی هواپیمای داگلاس DC-8 این دو شرکت و این پروژه را از نابودی نجات داد. و رفته به رفته این موتور تونست جایگاه خودش رو در عرصه هوانوردی ثابت کنه. حتی همین الان که این ویدیو رو نگاه میکنین خط تولیدش تا سال 2045 قراره فعال باشه. ریشه پلتفرم موتور CFM 56 برمیگرده به موتور F101 آمریکایی که پس از کش و قوس‌های فراوانی که داشت آمریکا حاضر شد پلتفرم و هسته اصلی این موتور رو در اختیار فرانسوی‌ها هم قرار بده و بعد شرکت‌های جنرال الکتریک و استیکما در سال 1974 یک شرکت سرمایه‌گذاری مشترک با نسبت سهام 50-50 به نام CFM اینترنشنال تأسیس کردند و تولید انبوه CFM 56 رشد.
از مهمترین دلایلی که CFM 56 تونسته به موتور موفق یا بهتر بگم موفق ترین موتور هوایی تاریخ تبدیل بشه اینه که این موتور به نسبت همرده‌های خودش نرخ تعمیراتی بهتر و عمر عملیاتی و مصرف سوخت خیلی بهتری داشت و میتونست تا 33000 پوند قدرت پرواز فراهم بکنه و به جز تمامی اینها پتانسیل بالایی که این موتور 40-50 ساله داره باعث شده که به راحتی ارتقا پیدا بکنه و نسل به نسل این موتور موفق تر از قبل بشه. بعدها با اقبال هایی که به این موتور رو کرد این موتور تونست به نرخ تولید 33000 موتور برسه و لقب موفق ترین موتور هوایی تاریخ هوانوردی رو برای خودش کسب بکنه. اما موفقیت های CFM 56 به عرصه غیر نظامی محدود نبود. اما درخواست وزارت دفاع آمریکا برنامه توسعه نسخه نظامی از پلتفرم CFM 56 با نام F-105 در آمریکا کلید خورد و F-105 حتی بر روی نسخه‌های اولیه F-15 و F-16 با توان 17 تا 20000 پوند قدرت نصب شده بود. ولی خب با ورود موتورهایی با پایه نظامی مثل F-110 این موتور جای خودش رو به این نسل از موتورها داد. و در کل نسخه‌های اولیه این موتور با هواپیماهایی مثل بوئینگ 747 و ایرباس هایی که توسط حکومت پهلوی خریداری شده بودند وارد ایران شد. بخش دوم، ساخت و مهندسی معکوس توسط مپنا در ایران. اوایل دهه 90 شمسی بود که خبرهایی از مهندسی معکوس موتور CFM 56 در ایران به گوش رسید. و ابر شرکت مپنا هم شرکتی بود که قصد تولید این موتور را در ایران داشت. جالبه بدونید شرکت مپنا یکی از شرکت‌های مادر در کل صنایع ایرانه و این شرکت جزو 5 شرکت بزرگ سازنده موتورهای توربین گازی با کاربردهای نیروگاهی و تولید برق و صنایع پالشگاهیه. همچنین شرکت مپنا سابقه همکاری با شرکت زیمنس آلمان رو داره که بزرگترین سازنده موتورهای توربینی و گازی در جهانه. به هر حال تمامی این شایعات تا بعد از پایان دهه 90 و شروع سال 1400 به اوج خودش رسید. بعد از پخش شدن زمزمه‌های این موتور به شکل رسمی در شهریور ماه 1402 رونمایی شد. شرکت مپنا در تست سل خودش موتور CFM 56 رو رونمایی کرد و رسما تایید شد که مپنا توانایی ساخت موتور CFM 56 رو داشت. جالبه بدونیم بر اساس تصاویر منتشر شده از طرف شرکت مپنا موتور CFM 56 به جز کاربردهای نیروگاهی قابلیت استفاده در پروژه‌های هواپیمای 150 نفره ملی ایران رو هم داره. و یکی دیگه از هدف‌های ساخت این موتور استفاده در همین پروژه بودش که متاسفانه در سال گذشته و با تغییر معاون فناوری ریاست جمهوری این پروژه کنسل شد و یه جورایی CFM 56 در حال حاضر روی هواست. همچنین جالبه بدونین یه طرح هم برای نصب موتور CFM 56 روی هواپیمای سیمرغ هم وجود داشت که این طرح هم با همون طرح هواپیمای 150 نفره کنسل شد. در نهایت شروع پروژه در سال 1393 کلید خورده و محصول نهایی در سال 1400 تکمیل شده. ولی با این تفاصیل اولین نسخه اصلی CFM 56 در سال 1402 رونمایی شد. شرکت مپنا اعلام کرد که در صورت وجود درخواست از طرف شرکت‌های دیگه با وجود سفارش توانایی تولید انبوه این موتور را در کشور خواهد داشت که بعد خبرهایی از ورود یک شرکت چینی به پروژه و وزارت دفاع ایران به گوش رسید. و گویا چینی‌ها قصد دارن با همکاری ایران این موتور را روی پروژه هواپیمای ملی جدید خودشون یعنی C919 نصب بکنن. و بعدشون نمیاد که با این شرکت بزرگ که بزرگترین شرکت ساخت توربین‌های گازی توی کشور هم هست همکاری بکنه. حتی ایران پا رو فراتر گذاشته بعد از سفر مادورو رئیس جمهور ونزوئلا به ایران از این موتور دیدن کرد و به شکل کلی گویا ایران و به ویژه مپنا به شدت دنبال جذب یک شریک بین‌المللیه تا بتونه این موتور رو تولید بکنه. اما دلیل تلاش مپنا برای پیدا کردن یک شریک در تولید موتور توربوفان سنگین CFM 56 چیه؟ دلیل اصلی این تلاش مپنا اینه که موتور CFM 56 موتور بسیار پیشرفته‌ایه و با اینکه مپنا تونسته تمامی یا بخش زیادی از 5000 خورده قطعه این موتور رو بسازه و به فناوریش دست پیدا بکنه، اما ناچار که به دنبال شریک بین‌المللی یا داخلی برای تامین زنجیره تولید قصاص این موتور باشه، چون ساخت کل 10000 قطعه توسط خود مپنا بدون وجود شریک و مشتری صرفه اقتصادی نداره. و همین دلیل مپنا به دنبال جذب شرکای چینی، ونزوئلایی و وزارت دفاعی به این پروژه هستش. از طبق مصاحبه‌های انجام شده مپنا توانایی تولید تمامی قطعات رو داره و در صورت فراهم شدن شرایط و سفارش انبوه تولید انبوه موتور CFM 56 شروع خواهد شد. ولی خب فعلا چون مشتری برای تولید نسخه صفر این موتور وجود نداره، پنها روی اوورهال و تولید قطعات یدکی برای سایر شرکت‌های هوایی کشور مشغوله.
به جز تمام این تفاسیر و کاربردهای نیروگاهی و غیر نظامی که موتور توربوفن CFM 56 میتونه داشته باشه، CFM 56 کاربردهای نظامی هم داره و بر اساس گفته‌های غیر رسمی گویا وزارت دفاع هم سفارش یک نسخه ایرانی از موتور F108 رو داده و قرار وزارت دفاع مبنا بر اساس هسته اصلی CFM 56 و پلتفرمش یه موتور نظامی با خروجی موتور 15 تا 20,000 پوند رو بسازن که در صورت موفقیت این پروژه مهمترین گروگاه ساخت هواپیما و جنگنده در کشور یعنی موتور رفع خواهد شد و ایران میتونه با خیالی راحت‌تر از پلتفرم‌های قدیمی مثل F5 و کوثر بگذره و به سمت هواپیماهای نیمه سنگین و سنگین قدم برداره. ولی فعلا بر اساس گفته‌ها و شواهدی که به گوش میرسه، فعلا خبری از ساخت نمونه نظامی این موتور در کشور نیست و گویا ایران برنامه تولید موتور نظامی AL31 یا همون موتور جنگنده سخو رو در کشور در جریان داره. و اگه قرار باشه تولیدی باشه، این موتور به شکل همون تجاری یا بین‌المللی خواهد بود. و در کل در جنبندی CFM 56 ساخت شرکت مبنا باید بگم که موتور CFM 56 جزو موفق‌ترین موتورهای هوایی 50 سال اخیره که روی بسیاری از هواپیماهای پهن پیکر غربی نصب شده و ایران به دلیل تحریم‌هایی که در بخش هوایی داشت شدیداً به قطعات یدکی این موتور نیاز داشت. و همین دلیل بود که شرکت مبنا که بزرگترین شرکت خصوصی در ایرانه که به شکل اختصاصی در بخش توربین‌های گازی و متریال‌های های تک و سوپر آلیاژها فعالیت میکنه، تصمیم گرفت که این موتور رو در ایران تولید بکنه. پس اینجا بود که این شرکت فعالیت خودش رو برای ساخت قطعات یدکی این هواپیما در مرحله اول شروع کرد و در نهایت تونست که این موتور رو در کشور مهندسی معکوس بکنه. در واقع هدف اصلی شرکت مبنا در زمان حال از مهندسی معکوس این موتور یک به دست آوردن توربین‌های گازی و نیروگاهی جدید برای نیروگاه‌های کشور و در مرحله دوم به دنبال تولید انبوه و یافتن مشتری داخلی و خارجی برای تولید انبوه ورژن هوایی این موتور و پیش بینی میشه که در صورت پیدا شدن مشتری خارجی و یا داخلی شرکت مبنا بتونه این موتور رو با نرخ تولید 2 تا 4 موتور در بدترین حالت در صنایع خودش تولید بکنه و از اونجایی که در نمایشگاه هوایی کیش یعنی بزرگترین نمایشگاه هوایی کل کشور تعدادی از کشورهای آسیای شرقی از جمله چین و هند و پاکستان حضور دارن، پیش بینی میشه که شرکت مبنا حداقل در بخش فروش قطعات یدکی موتور بتونه قراردادهایی رو با کشورهای خارجی و یا داخلی از جمله شرکت‌های هواپیمایی داخلی مثل ایران ایر ببنده. و خب با توجه به اینکه چند روزی فرصت هستش که این نمایشگاه به اتمام برسه، باید دیر شرکت مبنا بالاخره موفق میشه که شریکی برای خودش پیدا بکنه و این موتور استراتژیک با قدرت 33,000 پوند رو در کشور تولید انبوه بکنه یا خیر. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید و از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.